چشاتون رو ببندید و منظری که میگم رو تصور کنید. یه برکه کوچیک وسط یه دشت سرسبز پهناور. کنار برکه 2-3 تا درخت بلند هست که صدای جیک جیک پرنده ها هر لحظه ازشون شنیده میشه. توی برکه هم 2-3 مدل ماهی مختلف کنار همدیگه زندگی میکنن. اگه اطراف برکه رو خوب بگردی احتمالاً یه قورباغه یا یه لاک‌پشت کوچولو پیدا میکنی. موقع گشت و گذار توی دشتم احتمالاً با هر قدمت یه کفشوزک، پروانه یا یه سنجاقک از رو گلاب هوا بلند میشه. امکان نداره که یه مدت برکه رو زیر نظر بگیری و نبینی که یه حیوان کوچولو اومده اونجا برای آب خوردن. اینجا همه چی با هم تو تعادله. انگار همه یاد گرفتن که چجوری باید کنار هم دیگه زندگی کنن. حالا اگه یه روزی یکی از این گونه ها نباشه، به نظرت مشکل خاصی پیش میاد؟ امروز قراره براتون چند تا داستان واقعی در همین مورد تعریف کنم. فقط قبلش یه لیوان چای بیارید و به داستانای من گوش کنید. سلام، به کانال فارو خوش اومدید. اگه یادتون باشه یکی از این داستانا رو تو ویدیوی چرا محیط زیست مهمه براتون تعریف کردم. انقراض ببر مازندران یا ببر هیرکانی دلایل زیادی داشت، اما احتمالاً مهمترین نتیجهش از بین رفتن بیشتر از نصف وسعت جنگل‌های هیرکانیه. میپرسید چرا؟ چون وجود ببر یعنی بزرگترین گربه‌سان زمین یه دلیل مهم برای نزدیک نشدن آدم‌ها به جنگلاست. و وقتی این دلیل از بین رفت، آدم‌ها دیگه بدون هیچ ترسی وارد جنگلا شدن، زمیناشو پاک تراشی کردن و برای خودشون خونه و زمین کشاورزی درست کردن. امروز حتی ساکنین نقاط دیگه ایران هم علاقه دارن که بیان و واسه خودشون ویلا داخل جنگل بخرن. حالا اگه ببر وجود داشت، هنوز هم این علاقه وجود داشت؟ خب حالا بیایم بریم سراغ معروف‌ترین داستان تاریخ در این مورد. اگه یکم به تاریخ یا سیاست علاقه داشته باشید، احتمالاً اسم مائو رو شنیدید. اینکه ایشون کی بودن یا چه کارایی انجام دادن خیلی به کار ما مربوط نمیشه. فقط الان میخوایم نتیجه یکی از تصمیمات ایشون رو ببینیم. فقط در همین حد بدونید که ایشون حدود 70 سال پیش رهبر چین بوده. تو سال 1958 رهبر بزرگ جمهوری خلق چین یعنی آقای مائو تسه دستور میدن که برای افزایش سطح بهداشت و رفاه عمومی 4 تا آفت باید ریشه‌کن بشن: پشه، مگس، موش و گنجشک. حضور گنجشک بین اون ستای دیگه یکم عجیبه نه؟ خب بهشون خبر میرسه که مردم گرسنن. از یه طرف دیگه هم بهشون خبر میدن که گنجشکا وارد مزارع میشن و غلاتو میخورن. نتیجه این دوتا خبرم میشه گنجشکا را قتل عام کنید. وقتی میگم قتل عام یعنی واقعا قتل عام. مائو دستور ریشه‌کنی 4 تا آفت رو صادر کرد، ولی مردم به 4می علاقه خیلی بیشتری نشون دادن و یه بسیج عمومی تو سرتاسر کشور برای شکار گنجشکا تشکیل شد. بیاین چیزی که یه نویسنده چینی به نام کوهان تو کتاب زندگی نامش از اون سالا نوشته رو با هم بخونیم. روزی را به یاد میآورم که همه مردم هیچ کاری نداشتند جز اینکه با قابلمه و سنج و یا هر چیز ممکن دیگری که بتوان با آن سر و صدا ایجاد کرد به خیابانها آمدند. در میدانها این سو آن سو می‌دویدند تا گنجشکا را بترسانند. تمام روز آنقدر سر و صدا کردند تا پرنده ها هیچ جا نمی‌توانستند بنشینند و در نهایت از خستگی می‌مردند و بر زمین می‌افتادند. در آن روز میلیون ها پرنده کشته شد و همه ما به این کار افتخار می‌کردیم. تازه بعدها فهمیدیم پرنده هایی که در شهرها زندگی می‌کردند همیشه در شهر می‌ماندند و نمی‌توانستند به کشتزارها آسیبی بزنند. نتیجه برعکس شد، چون فکر کنم با این متن تونستید که میزان گنجشک کشی یا کلا پرنده کشی تو این سالهای چین رو درک کنید. با این حسم ملی طولی نکشید که میزان گنجشکا تو چین انقدر کم شد که بتونیم بگیم نابود شدن. ولی بعد اون چه اتفاقی افتاد؟ گنجشکا تو رژیم غذاییشون به جز غلات، حشرات و مخصوصا آفات کشاورزی مثل ملخ رو هم دارن. و تو زنجیره غذایی هر وقت که شکارچی برای کنترل جمعیت شکار نباشه،
جمعیت شکار بیشتر و بیشتر و بیشتر میشه. تو چین هم همین اتفاق افتاد. حشرات به شهرها هجوم آوردن و به قدری زیاد شدن که مردم دیگه هیچ جا در امان نبودن. آفات کشاورزی هم اونقدر زیاد شدن که همه محصولات کشاورزی رو از بین بردن و چین دچار یک قحطی بزرگ شد. اوضاع به قدری وحشتناک شد که آخرش مجبور شدن 100,000 تا گنجشک از شوروی بخرن و وارد کشورشون کنن. و خب این داستان تبدیل شد به بزرگترین نتیجه گیری تاریخ از بین بردن کامل گونه. اما آیا این تنها باریه که انسان‌ها برای منافع خودشون دست به نابود کردن یک گونه به طور کامل زدن؟ دریاچه‌های میشیگان توی آمریکا واقع شدن و کسب و کار مردم محلی اونجا غالباً ماهیگیری بوده. یه روزی ماهیگیرهای منطقه با همدیگه به این نتیجه میرسن که مرغای ماهیخوار ماهی خیلی زیادی میخورن و اگه نباشن سهم ماهی بیشتری بهشون میرسه. پس تصمیم میگیرن که تموم مرغای ماهیخوار منطقه رو شکار کنن و دریاچه رو از وجودشون پاک کنن. با از بین رفتن آخر مرغ ماهیخوار نتیجه قابل حدسه: رقیب کمتر و صید بیشتر. ولی این شرایط دوام زیادی نداره. طولی نمیکشه که تعداد ماهی‌ها کمتر و کمتر میشه. خب اول چیزی که به فکرشون میرسه بررسی کردن آب منطقه است. آب آزمایش میکنن ولی میبینن مشکلی نداره، به پاکی قبله. تحقیقات زیادی انجام میدن تا مشکل رو پیدا کنن و بفهمن که چرا تعداد ماهی‌ها کم شده و در آخر به جواب هم میرسن. این غذای ماهیاست که کم شده. ماهی‌ها از فضله مرغای ماهیخوار تغذیه میکردن و در نبود اونها منابع تغذیهشون رو از دست دادن و دیگه امکان رشد و زادآوری براشون فراهم نیست. اما آیا فقط حذف یک گونه است که میتونه مشکل ساز باشه؟ یعنی اگه ما یه گونه ای رو از یه جایی برداریم و به یه جای دیگه اضافه کنیم مشکلی پیش نمیاد؟ برای جواب دادن به این سوال بیایم برگردیم به ایران خودمون. سازمان شیلات ایران چندین سال پیش تصمیم گرفت که برای کمک به اقتصاد مردم محلی ماهی آمور رو وارد کشور و به اکوسیستم دریاچه هامون اضافه کنه. ماهی که نه تنها به اشتغال مردم محلی ضربه زد بلکه باعث شد بخشی از تالاب هامون طوری خشک بشه که قابلیت آبگیری مجدد نداشته باشه. دریاچه هامون در استان سیستان و بلوچستان قرار داره و به خاطر شرایط اقلیمی منطقه یا نرسیدن حقابه از کشورهای همسایه بارها خشک شده و قسمتی از مساحتش رو از دست داده. اما همیشه با تغییر شرایط جوی و بارش دوباره آبگیری شده. پس کم شدن مساحت با توجه به شرایط آب و هوایی که تالاب درش قرار داره چیز نگران کننده ای نیست و قسمتی از چرخه طبیعی زندگی تالابه و معمولاً حتی در خشکسالی ها انقدری آب برای تالاب باقی میمونه که بتونه زندگی ماهی‌هاشو حفظ کنه. اطراف دریاچه نیزار وجود داره که نه تنها یه زیستگاه ایدئال برای پرندگان آبزی دریاچه است بلکه نقش مهمی تو زندگی روزمره و اشتغال مردم محلی هم داره. مردم با نیها برای خودشون قایق و وسایل مختلف درست میکنن و با حصیر بافی و فروش محصولاتشون درآمد به دست میارن. راستش حیات دریاچه هم مدیون نیزار دور تا دورشه. تو استان سیستان و بلوچستان ما طوفان‌های 120 روزه رو داریم. بادهای عظیمی که میان و نمیرن و حجم عظیمی از گرد و خاک رو با خودشون به هوا میبرن. این گرد و خاک خیلی راحت میتونه کف دریاچه بشینه و پرش کنه و باعث از بین رفتن بخش زیادی از مساحت دریاچه بشه. اما نیزار همیشه مثل یه سد دفاعی از دریاچه محافظت کرده و مانع ورود گرد و خاک به اون شده. البته تا زمانی که ما ماهی آمور رو به تالاب اضافه نکرده بودیم. این ماهی گیاهخواره و به محض ورودش تصمیم گرفت که ریزوم یا همون ریشه نیهای اطراف رو به عنوان منبع غذایی برای خودش انتخاب کنه. خب احتمالاً همتون میدونید که وقتی ریشه یک گیاه از بین بره چی به سرش میاد. نیهای اطراف تالاب به مرور از بین رفتن. پرنده ها خونه‌شون رو از دست دادن، مردم محلی درآمدشون و تالاب هم سد دفاعی شد. با هجوم طوفان‌ها رفته رفته با خاک پر شد و امروزه به جایی رسیدیم که با در نظر گرفتن هزینه‌ها لایروبی عملاً غیر ممکنه
و حتی اگه بارش‌های خوبی داشته باشیم و حقابه تالاب هم به طور صحیح داده بشه، باز هم قسمت زیادیش قابل آبگیری نیست. ورود یک گونه جانوری بدون در نظر گرفتن همه جوانب باعث از بین رفتن یک گونه مهم گیاهی شد و در آخر نتیجه شد از بین رفتن کل اکوسیستم. نمیدونم، شاید واقعا یه سری چیزا قابل پیش بینی نیست. شاید هر چقدر تحقیق و بررسی کنی نفهمی که یه ماهی گیاهخوار ممکنه ریشه نی بخوره. ولی واقعا به تحقیق و بررسی نیازه که بفهمی نباید وسط جنگل هیرکانی درخت کاج بکاری. کاج یه گیاه سردسیره. اونجایی که سگو با چوب بزنی از لونش در نمیاد. شرایط زندگیش انقدر سخته که برای حفظ منابع غذاییش بدبخت مجبور از ریشش یه سمی وارد خاک کنه که هیچ گیاه دیگه ای اطرافش در نیاد. بعد شما میای وسط هیرکانی که انقدر گونه بومی داره، که انقدر گونه بومی در خطر انقراض داره، که شرایطش به قدری مساعده که تو چوب خشک بکاری تو زمین در میاد. من اینو به چشم دیدم. چوبای خشکی که به عنوان حصار فرو کردن تو زمین، سال بعد جوونه زدن شاخه دادن. تا میای تو همچین جایی سوزنی برگی رو میکاری که تا چند متر اطرافش یه علف سبزم در نمیاد. شما رو به خدا وقتی هر منطقه این همه درخت بومی داره، چه گیری دادید هر جای خالی گیر میارید؟ یا سوزنی میکارید یا نخل؟ درخت بومی کندرشته، اشکالی نداره. بذارین مردم ببینن این نهالی که الان میکاری تا 10 سال دیگه شاید 20 سانت هم به قدش اضافه نشه. اینجوری شاید انقدر راحت تو جنگل دست نندازن شاخه‌ای که یه درخت 20 سال از شیره وجودش داده تا بزرگش کنه رو بشکنن. ببخشید میدونم کنترلم از دست دادم، ولی خودتون بذارید جای من. میتونید بی تفاوت بمونید. استفاده از گونه‌های بومی فقط برای گیاه‌ها نیست. بیایید در مورد گاو هولشتاین صحبت کنیم. همون گاو سفید مشکی که هر وقت اسم گاو میاد معمولا تصویر اون میاد تو ذهنم. وقتی این گاو وارد ایران شد، با توجه به اینکه تو مدت زمان مشابه میتونه شیر و گوشت بیشتری تولید کنه، از گونه‌های بومی ایران جلو زد. دامدارها که پرورش اون رو از نظر اقتصادی بصرفه‌تر می‌دیدن، گونه‌های بومی خودشون رو کنار گذاشتن و این گاو رو برای پرورش انتخاب کردن. اینجوری شد که گونه‌های بومی ما کم کم رفتن کنار، تعدادشون کمتر شد و میشه گفت در خطر انقراض قرار گرفتن. ولی خب هرچی که گفتن تقریبا از فواید این گاو بود. اشکالش چیه که این بیاد جایگزین اون گاوا بشه؟ گاو هولشتاین از هلند اومده، یعنی از دل اروپا، قاره سبز با بیشترین میزان بارش و پرآبترین رودخونه ها. تو همچین شرایطی بزرگ شده و نیازهای تغذیه‌ایش هم بر اساس همین شرایط شکل گرفته. ولی ما تو ایران زندگی میکنیم، یه کشور گرم و خشک که اگه کوهستاناشو نداشت احتمالاً چیزی جز بیابون نمیدیدیم. گونه‌های بومیمون هم با همین شرایط هماهنگ شدن و چیزی بیشتر از اون چه طبیعت در اختیارشون قرار میده نیاز ندارن. ولی گاو هلندی فرق میکنه. برای اینکه شیر و گوشت بیشتری بده نیاز داری که تو خوب بهش آب و غذا برسونی. نمیگم فقط همین گاو، ولی مجموعه‌ای از همین انتخابای نادرستن که باعث شدن سفره‌های آب زیرزمینی ما هر روز خالی تر بشه و بتونیم تو فرونشست زمین تو جهان دوبار رکورد بزنیم. فکر کنم که تو این ویدیو به قدر کافی صحبت کردم. اگه از موضوع این ویدیو خوشتون اومد لطفاً پارت دومش رو نخواین، چون دیگه نمیدونم از کجا باید پیدا کنم. مثل همیشه ممنونم که تا آخر ویدیو همراه من بودین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.